یقه سفیدا چیزی شنیدین؟ همونایی که انقدر با کلاسن که کسی باورش نمیشه بزرگترین کلاهبرداری‌های تاریخ رو اینا انجام دادن. حالا اگه بگم یه قاتل خوشتیپ و بی‌نهایت با کلاسن بوده که برای پاک کردن بعد یه عشق رسوا با آرامش دست به کارت شد و خونسر یه دختر جوون و قشنگ رو کشت، چی میگین؟ سلام و خوش آمد میگم به همه شما دوستای کانال کارگاه اسمیت. چه عالی که بازم همراه هم هستین تا با یه پرونده جنایی عبرت آموز نگاهی بندازیم. پرونده امروزمون تو اسفند سال 85 اتفاق افتاده. یه قتل با یه قاتل مرموز و یه رسوایی بزرگ و خانمان برانداز برای یه آدم به ظاهر متشخص. طبق معمول قبل از اینکه بریم سراغ پرونده میخوام از همتون تشکر کنم. رفقایی که تازه این کانالو میبینین لطفا با لایک و سابسکرایب و کامنت ما رو حمایت کنین و زنگوله رو هم فراموش نکنین که میتونه شما رو از ویدیوهای بعدی باخبر کنه. خب بریم سراغ پرونده امروزمون که پیش و خمای عجیبی داره و یه معجون دردناک از تلخی و هیجان. مهمون برنامه‌مون سپید است، همکلاسی و دوست صمیمی مقتول. اون امروز قرار از خاطراتی برای ما بگه که گفتنش حتی بعد از 19 سال براش سخت و زجرآوره. ما داشتیم حرف می‌زدیم، من بهش زنگ زده بودم تلفنی، گفتم کجایی؟ کی میرسی؟ چرا دیر کردی انقدر؟ قشنگ معلوم بود عصبیه، حالش بده. گفت الان نمیتونم برات بگم. تو مدرسم. رسیدم میگم برات. گفتم سمت مدرس چیکار می‌کنی؟ گفت بذار برسم بهت میگم. داشتیم عادی حرف می‌زدیم، یهو صدای جیغش بلند شد. من هی صدا زدم مارال چی شد؟ تصادف کردی؟ یهو تماس قطع شد، بعدم گوشش خاموش شد. خب وقت تو چیکار کردی؟ من زنگ زدم 110. گفتم من داشتم با دوستم حرف می‌زدم، بهم گفت کنار اتوبان مدرس پارک کرده. یهو جیغ کشید. ولی من صدای تصادف و اینا نشنیدم. هر چند زنگ می‌زنم الان گوشش خاموشه. مشخصات پراید و شماره پلاکش هم بهش دادم. بعد از ظهر یه جمعه بهاری طور تو اسفند 85 حوالی ساعت 3:30 110 با تماس یه دختر جوون یه گشت میفرسته توی بزرگراه مدرس تهران برای پیدا کردن یه پراید سفید که رانندش دچار سانحه‌ای شده بود. هنوز ساعت 4 نشده بود که اونا جنازه راننده پراید رو پشت فرمون و با کمربند بسته پیدا میکنن. خیلی سریع تیم جنایی از آگاهی سر صحنه میرسه و تحقیقات شروع میشه. تو هم رفتی؟ آره من همون موقع زنگ زدم به یکی از پسرای دانشکده که ماشین داشت. گفتم بیا دنبالم ببینیم چه اتفاقی برای مارال افتاده. قلبم 200-300 تا میزد. بالاخره تو مدرس نرسیده به جوان کودک پیداش کردیم. 2 تا ماشین پلیس جلو و عقب پراید مارال وایساده بودن. ما که رسیدیم که آمبولانس هم رسید. پلیس اجازه نمیداد پارک کنی اصلا. من پیاده شدم خودم رسوندم به ماشین. 2 تا سرباز 2 تا ور ماشین وایساده بودن نمیذاشتن من برم جلو. یه سرهنگی فهمید من دوستشم، گفت بذارین این دوستشه بره جلو. میدونستی چه اتفاقی افتاده؟ نه فکر کردم تصادف کرده. آخه گوشه بزرگا که جای پارک کردن نیست، حتما زده بود دیگه. فکر کردم یکی کوبیده بهش در رفته. ماشین دیگه ای نبود دیگه، حتما بعد در رفته بود. وقتی تو رسیدی تو ماشین بود مارال آره. تو ماشین بود. آره. من از دور دیدم تو ماشینه، پشت فرمون بود ولی سرش یه حالتی افتاده بود یه وری. فکر کردم به خاطر همون تصادفه. خیلی عصبی گفتم پس این آمبولانس چه غلطی داره میکنه؟ چرا به دادش نمیرسین؟ وایسا این چیو تماشا میکنین همتون؟ یه صدفان که از کلانتری ونک اعزام شده بود به سپیده میگه یکم خونسرد باش، دارن دوستتو احیا میکنن. سر و صدا نتیجه‌ای نداره. عملیات احیا چند دقیقه طول میکشه ولی مشخص میشه قرار نیست مارال برگرده. تو این فاصله 2 تا ماشین از آگاهی خودشونو میرسونن به صحنه جنایت. اونا تنها کاری که میکنن به سپیده اجازه میدن موقع انتقال جنازه به آمبولانس بیاد و دوستشو شناسایی کنه. چقدر تر. چون هم بگه براتون مارال دوست سپیده دختر 22 ساله بود. هر دوتاشون دانشجوی سال سوم و همکلاسی بودن. اونا 2 ترمی بود که بیخیال خوابگاه شده بودن و توی یه آپارتمان کوچولو حوالی میدون گلها همخونه شده بودن. طبق گزارش اولیه مارال با 2 ضربه چاقو به پهلوی چپش کشته شده بود. ولی بعداً گزارش پزشکی قانونی نشون داد مقتول سکته کرده و علت تامه مرگ ایست قلبی اعلام میشه و ضربات چاقو علت اصلی قتل نبودن چون به ارگان‌های حیاتی آسیب چندانی وارد نکرده بودن. پس حضور تو صحنه دیگه یه جورایی برای پلیس غنیمت بود دیگه، چون خیلی سریع تونستن هویت مقتول رو پیدا کنن. ما قرار بود اون اسب بریم خرید کنیم واسه عید. این همه سال هنوزم حرفش میشه به هم میرسه. باشه خب نگاه کن، هر وقت اوکی شدی ادامه بدیم. باشه تا حال سپیده بهتر بشه من براتون بگم که همون شب تحقیقات پلیس با بازجویی از سپیده شروع میشه. طبعا چون نزدیکترین دوستش و همخونش بود. سپیده میگه با 2 نفر دیگه حوالی میدون ونک بودن و قرار بود ساعت 3 مارالم بیاد که با هم برن پاساژگردی و خرید عید.
بعدن اون دو نفر حرفای سپیده رو تایید کردن و همکلاسی پسر هم تایید کرد که سپیده بهش زنگ زده بوده و اون رفته میدون ونک دنبالش تا برن ببینن چه اتفاقی واسه مارال افتاده. خلاصه که تو تحقیقات پلیس از دوستان همکلاسی‌ها مشخص میشه که رابطه این دوتا یعنی سپیده و مارال خیلی صمیمانه بوده و اصلا مشکلی با هم نداشتن. در نتیجه پلیس اونو از لیست مظنونین حذف میکنه. پلیس گفت تا اونجایی که ما خبر داریم نزدیکترین آدم به مارال تو بودی. دوستاتم میگن از جیکوبی که هم خبر داشتی. به نظرت کی میتونسته انگیزه کافی برای این جنایت رو داشته باشه؟ من دشمنی خاصی بین مارال و کسی اصلا سراغ نداشتم. هیچ موردی نبود به نظرم انگیزه کافی ایجاد کنه برای اینکه کسی بخواد بکشتش. قتل. انگیزه سرقت چیه؟ مثلا نظر پلیس انگیزه سرقت کاملا منتفی بود. فقط گوشی مارالو برده بودن آخه، کیفش بود، پولاش بود تو داشبورد، دستبند، انگشتر، گوشواره همه سر جاشون بودن. اصلا موتور ماشین رو نبرده بودن آخه. از نظر پلیس یه چیزی تو گوشیش بود که اون کسی که بهش حمله کرده فقط خواست اونو به خودش ببره. یعنی پلیس یه جوری معتقد بود حمله به یه دلیل دیگه بوده. بله. مخصوصا وقتی نتیجه پزشک قانونی اومد معلوم شد ضربات چاقو اینقدر هم کاری نبودن. مارال سکته کرده بود. بعدم می‌خواستم بدونن کی ممکنه تهدیدش کرده باشه یا احتمالاً با هم دیگه مشکل داشته باشن. تو کسی رو سراغ نداشتی؟ من همون خواستگارشو گفتم بهشون که از ترم 2 گیر داده بود به مارال. بی خیالم نمیشد. گفتم شاید دیوونه بازی در آورده مثلا، چه میدونم. پس پلیس رو فرستادی سراغ اون همون خواستگاره؟ پلیس رفت ولی طرف خوابگاه نبود. آخرای اسفند بود. دیگه بچه‌ها داشتن یواش یواش میرفتن شهرشون. اونم چهارشنبه یعنی 2 روز قبل از حادثه رفته بود گرگان. ولی احضارش کردن دیگه. برگشت تهران، بلیطش رو نشون داد، خوابگاه و ترمینال و مبدا مقصد و کل طایفه رو همه چیز کرد، تایید کردن که این اصلا تهران نبوده. آخه فیلم و عکسش هم بود دیگه. همون روز که رسیده بود شهرستان عروسی خواهرش هم بود. دومین مظنون این پرونده رو تو معرفی کرده بودی؟ نفر دومی که سپیده به پلیس معرفی میکنه یکی از پسرای دانشکده فنی بوده که چند ماهی بود تو نخ مارال بود. ولی مارال هیچ جوره بهش پا نمیداد. پسرم که حسابی شاکی بود آدرس خونه‌شون رو پیدا میکنه و یه شب میره دم آپارتمانشون و میخواد با مارال صحبت کنه. بنده خدا مقتول پرونده گویا کمی اخلاقش تند بوده. حالا خاک براش خبر نبره ولی واقعیت یه پرونده جنایی و باید گفته بشه. مارال پسرا رو تهدید میکنه و میگه الان زنگ میزنم 110 و میگم مزاحم ما شدی. اصلا به چه حقی و از کجا آدرس خونه منو پیدا کردی؟ فردا میکشونمت حراست دانشگاه و خلاصه از این حرفا. پلیس این بار میره سراغ این آقا. امیررضا بچه نارمک بود و پلیس خیلی سریع پیداش کرد. ولی انگار هیچ جوره به اون شخصیت با اون وجنات و کمالات نمیومد دست به همچین کاری زده باشه و انقدر منطقی و با اعتماد به نفس صحبت کرد که پلیس متقاعد شد این نمیتونه قاتل باشه. امیررضا تمام پیاماشو به مارال به پلیس نشون داد و معلوم بود یه پسر با اون ادبیات و طرز حرف زدن نمیتونه تو این قضیه نقشی داشته باشه. پس نوبتی هم باشه نوبت میرسه به بررسی سیم کارت مارال. با اینکه موبایل مارال گم شده بود و معلوم بود زارب اونو با خودش برده ولی پلیس از طریق اپراتور میتونه اطلاعات آخرین تماس و پیامکاشو به دست بیاره. اما عجیبه که هیچ چیز مشکوکی دستگیر پلیس نمیشه. پس کار کی میتونسته باشه؟ فقط فکرشو بکنین ته پروندهمون این مدلی جمع بشه که یه معتاد در ماشین رو وا کرده، 2 تا چاقو زده و گوشی رو از دست مارال گرفته و برده و یه جماعتی رو علاف و حیرون خودش کرده. خیلی زور داره نه؟ ولی یه چیز دیگه هم هست که ذهن آدم رو مشغول میکنه که این دختر با یه خواستگار سمج و یه امیررضایی که حتی پلیس هم جلوی آقایی و جنتلمنیش کوتاه اومد چرا به کسی پا نمیداد و با هیچ پسری نمیرفت تو رابطه؟ یعنی ممکنه ربطی به گرایش جنسیش داشته باشه؟ به نظر شما پلیس هم به این موضوع فکر کرده بود؟ چرا مارال به هیچ پسری اجازه نمیداد وارد زندگیش بشه؟ مشکل چی بود؟ شما که میدونید مشکل. آره من میدونم ولی خب میخوام تو بگی. مارال با یکی از استادامون دوست بود. این راضی بود که من یه مدت جرئت نکردم به پلیس بگم اصلا. چرا؟ فکر نمی‌کردی شاید کمکی بکنه برای حل پرونده؟ استادمون بود. زنش تازه برگشته بود ایران. من نمیدونستم اصلا کار درستیه پاشو بکشم وسط ماجرا یا نه. خب بالاخره که پاش به این ماجرا باز شد. خب پس معلوم شد مارال هم جنسگرا نبود ولی گرایش به جنس مرغوب و های کلاس داشته. از اونجایی که سپیده نمیخواست صحبتاش در این مورد مستقیما از زبون خودش شنیده بشه این بخش از پرونده افتاد گردن منم از خدا خواسته میخوام با آب و تاب ماجرای استاد و مارال رو براتون تعریف کنم. جناب استاد یه مرد 37 ساله بود از اونایی که شقیقشون تازه جوگندوی میشه
میشه. دیگه نگم براتون که چقدر ما از جذابیت ظاهری ایشون شنیدیم. البته سپیده معتقده این آقا همچین باسواد هم نبود، بیشتر سر و زبون و قیافش کارشو راه مینداخت. مارال هم خیلی زود دل میبنده به استاد و خیلی زودتر از اون چیزی که استاد فکر کنه سرنخو میده دستش و استادم بی معطلی میگیره و میبافه براش. چه جور. خب حالا شما فکر کن یه همچین برد پیتی استاد تو چیزایی که رو تخت یادت میده از چیزایی که سر تخته سیاه کلاس برات میگه چقدر بیشتر و به درد آیندت میخوره. خب دیگه امیررضا با عرض پوزش خرکیه دیگه، خواستگار سمج از گرگان رو کجای دلش بذاره. ولی همیشه چی؟ بله همیشه یک جای کار میلنگه. هی بعد پدر این فلک بی پدر صلوات که خوشی فرزند آدم و حوا رو بر نمیتابه. بعد از یه مدتی مارال میفهمه که استادم بله آقا مجرد نیست. حالا چطور؟ میگم براتون. مارال یه شب که خونه استاد بود، مدیر ساختمون میاد دم در واحد و میگه امشب جلسه ساختمون داریم. استادم با اکراه قبول میکنه و میگه چند دقیقه دیگه بهشون ملحق میشه. مارال جون همین فرصت رو غنیمت میشمره و شروع میکنه به تفتیش خونه و اتاق خواب استاد. تو طبقه اول دراور نه، دومی هم نه. تو سومی یه قاب عکس پیدا میشه از استاد خوشتیپ که سر سفره عقد نشسته با یه خانومی که از قشنگی و نازی یه سر و گردن از مارال بالاتر بود. داستان جایی پر تعلیق سر میشه که همونجا توی کیف چرمی شناسنامه استادو میبینه و میفهمه که ایشون 2 سالی هست ازدواج کرده. مارال تصمیم میگیره اون شب به روی خودش نیاره که این آقا متوجه نشه زندگیشو جوریده. ولی 1-2 روز بعد با مشورت سپیده با استاد قرار میذاره و میگه یکی از بچه‌ها گفته که تو قبلا با دختر همسایه فامیلشون ازدواج کردی و شروع میکنه آه و ناله که تو منو بردی تو خونه‌ای که زنت اونجا زندگی میکنه و از این حرفا. استادم هر کار میکنه نمیتونه قضیه رو بپیچونه و در نهایت میگه ما ازدواج کردیم ولی این خانم اینجا زندگی نمیکنه. ما به دلایلی فقط عقد کردیم ولی ایشون دانشجوی دکترا است، داره توی کانادا درس میخونه. مارال میگه چرا اینو به من نگفتی و شروع میکنه به آپاچی بازی که استاد میگه این عقد به اصرار خانواده‌ام انجام شده و این دوری رابطه سرد ما رو هم سردتر کرده و ما قرار از هم جدا بشیم. برای همین دلیل نمیدم که این ماجرا رو الان بهت بگم. وقتی کسی قاره دیگه است من چی در موردش به تو بگم؟ من که به تو خیانت نکردم چون اصلا کسی تو زندگی من نیست. بعید نیست اونم تو تورنتو با یکی دیگه باشه. خلاصه که 1 سال دیگه هم با این حرفا میگذره تا اینکه 2-3 ماه قبل از حادثه ورق برمیگرده. آخرای پاییز بود که استاد یواش یواش رفتارش عوض شده بود و هی قراراش با مارال رو کنسل می‌کرد و هی جنگ و دعوا و قهر و آشتی داشتن تا اینکه به مارال میگه زنم درسش تموم شده، از کانادا برگشته، من تحت فشار خانواده باید باهاش زندگی کنم. مارال شروع میکنه داد و بیداد که مگه من بازیچه تو هم؟ مگه نگفتی میخوای جدا بشی؟ استاد میگه فعلا شرایط اینجوریه. ما متوجه شدیم که مثلا واسه خانواده‌هامون اصلا منطقی نیست، کنار نمیاد. فعلا تصمیممون اینه که تن بدیم به خواسته خانواده‌هامون. ولی چند وقت بعد از هم دیگه جدا میشیم. مارال واقعا عاشق استاد بود؟ نه دیگه مثل قبل که اصلا. بیشتر بحث حسادت و لجاجت بود دیگه. میگفت این فاصله‌ای که دختر خارج بوده تنهاییشو رفته با من پر کرده، حالا میخواد اون که برگشت منو این دستمال توالت بندازه تو سهلاش‌ها. منم نمیذارم. غلط کرده، فلان خورده. حالیش میکنم من چه آدمایی واسه این از دست دادم و از این حرفا. تو گوشی مارال هیچ چیزی نبود که پلیس خودش متوجه بشه که این با استادش رابطه داشته؟ نه. با یه خط دیگه اصلا با استاد ارتباط داشت. اون موقع یه اپراتور بود اگه یادتون باشه اسمش تالیا بود. آره. یه سیم کارت تالیا داشت. حتی منم شماره‌شو نداشتم، باورتون میشه؟ اصلا به اسم خودش هم نبود. همین سیم کارت و ماجرایی که الان براتون میگم قضیه رو لوردم. دیگه وقتش پرونده رو جمع جور کنم. پس آماده باشین یه ماجرایی رو براتون تعریف کنم که چشاتون 4 تا بشه. چند روزی از ماجرای قتل گذشته بود که یه خانم زنگ میزنه به پلیس و میگه من متوجه شدم یکی از دانشجوهای شوهرم به قتل رسیده. چند روز قبل یه SMS از این دختر به دست من رسیده بود که من امروز دیدمش. خب حالا وقتش یکم برگردیم عقب. گویا مارال چند شب قبل از حادثه که میدونه 3 سالگرد عقد استاد و زنشه و بعد از کلاس استاد رو تعقیب میکنه، اون شب یکم بعد از ورود استاد و خانومش به یه رستوران توی قیطریه، مارال هم میره تو رستوران و وانمود میکنه که خیلی اتفاق استادو دیده. البته استاد مطمئن بوده این قضیه اتفاقی نبوده. مارال اجازه میگیره و چند دقیقه میشینه سر میز و شروع میکنه از خانم استاد تعریف کردن که استاد نگفته بودن خانم به این زیبایی دارن. خلاصه با کلی زبون ریختن در حالی که استاد از شدت استرس لبشو میجویده، شماره‌شو میده به زن استاد و شماره‌ش هم میگیره. بعدم خدافظی میکنه و میره.
همون شبم به استاد پیام میده که حالا دیگه وقتش دستت رو بشه، دارم برات. استاد که حسابی تو دردسر افتاده بود، با چند تا اسمس پر از مهر و دلجویی یه داستان میسازه که فلان شده و چنان شده و از مارال میخواد فردا همدیگه رو ببینن تا مثلا براش چیزایی بگه که تمام دلخوری‌ها رو به شروع ببره. فرداش استاد و مارال تو حاشیه بزرگراه مدرس قبل از ورودی جهان کودک قرار میذارن. استاد یکم جلوتر پارک میکنه و به مارال تکست میده که بیا تو ماشین من. اگه بخوام خلاصه کنم، ظاهرا تو ماشین حسابی جر و بحث میکنن. البته اینا چیزاییه که استاد تو دادگاه گفته و نمیشه 100% به درست بودنش اطمینان داشت، چون این حرفا بین دو نفری رد و بدل شده که یکیشون مرده. بگذریم. فقط همینقدر بگم وقتی جر و بحث بالا میگیره، مارال با عصبانیت از ماشین استاد خارج میشه و درو محکم به هم میزنه و راه میفته سمت ماشین خودش که سوار بشه و بره. استادم گازشو میگیره و میره. مارال با همون خط تالیا به خانم استاد پیام میده و میگه من باید شما رو ببینم، حرفایی دارم که حتما برای شما خیلی جالبه. همون موقع گوشی دیگه‌اش زنگ میخوره که پشت خط سپیده بوده. داستان عجیب شد. استاد که رفته بود، پس قاتل کی بوده؟ صبر کنید براتون میگم. وقتی که مارال تو ماشین استاد مشغول جر و بحث بوده، یه مردی از ترک موتور دوستش پیاده میشه و آروم در عقب پراید مارال رو باز میکنه و تو ماشین پنهان میشه. مارال که عصبانی و کفری از ماشین استاد پیاده شده بوده، میاد و سوار ماشینش میشه. اول یه SMS میفرسته واسه همسر استاد که گفتم براتون محتواش چی بود. میخواد حرکت کنه، سپیده بهش زنگ میزنه. در حال صحبت کردن با سپیده بود که یکی از پشت صندلی بیرون میاد و مارال جیغ میکشه. طرف دهن مارالو میگیره و از همون پشت با چاقو 2 تا ضربه میزنه تو پهلوش. اونجور که این آقا بعدن توی دادگاه تعریف کرد، اون به خواسته استاد قرار بوده 1-2 تا ضربه به قول چاقو بازا لپر بزنه به مارال که بترسونتش و اصلا قرار نبوده که طرف بمیره. ضربه اول خیلی آروم تو پهلوی مارال میشینه، ضربه دوم از اولی هم آرومتر بوده. ولی اتفاق عجیبی میفته که چاقوکش داستان ما ترجیح میده ضربه دیگه ای نزنه و فلنگو ببنده و بزنه به چال. مارال از ترس یا فشار عصبی جوری به خرخر میفته که معلوم بود سکته کرده. شاخر مورد نظرم که اوضاع رو اینطور میبینه از ماشین پیاده میشه، با یه سود رفیقش صدا میکنه و میپره هرکش شد دبره که رفت. بعد از تماس همسر استاد با پلیس، اولین کسی که دستگیر میشه استاد بود. تحقیقات پلیس خیلی طولانی نمیشه و استاد چون خودش دست به قد نزده بود، ترجیح میده اعتراف کنه. با اعتراف استاد شاخرم خیلی زود دستگیر میشه. بقیه داستانم که قابل حدسه. همسر استادم متوجه کل ماجرا میشه، هرچند که فکر نمی‌کرد خودش گره گشایی پرونده عجیب عشقی جنایی بوده. کار به اسمیتی نازنین، این از پرونده امروز که حسابی دلمون رو به درد آورد. لطفا نظراتتون رو در مورد مارال و استاد برام کامنت کنید. لایک و سابسکرایب هم که یادتون نره. تا برنامه بعدی، خدا پشت و پناهتون.